به نام خدا سلام عرض میکنم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. تو این ویدیو میخوام بهتون 5 نشونه رو بهتون بگم که یه آقا شما رو دوست نداره. شما ممکنه تو رابطه های بوده باشید و این نشونه ها رو دیده باشید. تو انگلیسی بهش میگن رد فلگز. ترجمه خوب فارسیش میتونیم بهش بگیم چراغ های قرمز رابطه، اون هشدارهای رابطه. وقتی شما این نشونه ها رو میبینید ناخودآگاه متوجه میشید که این رابطه هدف نداره و اون شخصی که شما فکر میکردید شما رو دوست داره در واقعیت این چنین نیست. شماره 1، وقتی یه مرد در مورد آینده با شما صحبت نمیکنه یعنی با شما هدف نداره. وقتی یه مرد عاشق یه زنی بشه، عاشق یه خانومی بشه، دوست داره باهاش تشکیل خانواده بده، میاد در مورد آینده باهاش حرف میزنه، ازش میپرسه چه اهدافی داری، آیا آینده‌ای میبینی برای این رابطه یا نه. و وقتی یه مرد اصلا با شما در مورد آینده حرف نمیزنه و شما از تو حرفاش درباره آینده چیزی نمیشنوید، این یه نشونه خیلی مهمه که اون علاقه جدی به شما نداره. شماره 2، اعمال یک مرد و در کل اعمال انسان‌ها خیلی مهمه. اینکه یه نفر فقط حرف بزنه و تو عمل چیزی نشون نده نشونه خیلی بدیه. شما مسلماً حالا نه تو رابطه، توی دوستی هاتون هم شاید یه دوست بهتون خیلی ابراز علاقه میکنه، میگه تو بهترین دوست منی، من بدون تو نمیتونم خیلی کارا رو بکنم، تو همیشه کمک من میکنی، اما میبینی که تو عمل کاری برات نمیکنه. تو رابطه هم همینه. وقتی یه مرد به شما میگه که من دوستت دارم، باهات آینده‌مو میبینم، اما میبینی هیچ هدفی نداره، اصلا نه تلاشی میکنه، فقط حرفه، هی این زبونه میچرخه، تو عمل چیزی رو نشون نمیده، این یه نشونه خیلی مهمه که اتفاقا خانوما تو تشخیص این موضوع خیلی ماهرن، اما چون دل میبندن خیلی به خودشون تلقین میکنن که نه، این حسی که من دارم اشتباهه، این مرده منو دوست داره، این پسر منو دوست داره، خودش بهم گفت، چندین بار بهم نشون داد. حالا از شانستون اگرم اون بنده خدا هر 10 بار یه کار مثبت کرده باشه، شما همون کار مثبت رو میبینید و دیگه اون قلبه که تصمیم میگیره. پس مطمئن باشید که اعمال خیلی مهمه. اینو حتما یادتون باشه و فراموش نکنید. شماره 3، احساسات شما رو جدی نمیگیره. وقتی یه خانومی به یه آقای ابراز احساس میکنه، ابراز علاقه میکنه و اون آقا هیچ واکنشی نشون نمیده، نه حالا یک بار دو بار اشکال نداره، اما در طولانی مدت وقتی میبینید که اون حرفا رو به شما نمیزنه، مثلا شما با یه آقا میگید من دوستت دارم، یا نه من بودن با تو برام لذت بخشه، و وقتی اون این حرفا رو تکرار نمیکنه و بهترش رو به شما نمیگه، حالا درسته ممکنه بگید بعضی از آقایون غرور دارن، درسته، اما غرور به معنای این نیست که بخوای طرف مقابل تو اذیت کنی، هیچ گونه ابراز احساسی نداشته باشی. شما 2 روز دیگه هم برید تو زندگی با این شخص، مسلما آسیب میبینید، چون زن دوست داره توجه کنه، مردم دوست دارن بهشون توجه بشه، اما خب زنها بیشتره. و وقتی شما ابراز احساس میکنید و هیچ گونه احساسی نمیبینید از طرف مقابل، خب این خیلی نشونه بدیه. درسته ممکنه بگید که مرد شاید دلش میخواد که فقط اون غرورش رو نشون بده، اما یادتون باشه غرور چیز بدیه. اون اعتماد به نفس قشنگه. اعتماد به نفس با غرور فرق داره. شخصی که اعتماد به نفس داره هیچ ترسی نداره از ابراز احساسات و با افتخار احساسش رو بیان میکنه. پس همیشه یادتون باشه ابراز احساس هم خیلی مهمه. شماره 4، اولویت بندی خیلی مهمه. یعنی چی؟ یعنی یه آقایی شما فقط براش گزینه هستی. گزینه یعنی این نیست که حتما اون آقا دخترهای دیگه هم باش در ارتباط هستن، نه، منظورم اینه که ممکنه اولویت یعنی چی؟ مثلا به جای اینکه بخواد وقتشو با شما باشه، ترجیح میده با دوستاش باشه، ترجیح میده مدام کارهای خودشو بکنه. البته این معنیش این نیست که یه آقا باید همیشه در اختیار زن باشه یا زن در اختیار آقا باشه دائم. مسلما هر کس تایم‌های خصوصی داره و علایق خصوصی هم داره، اما اگر یک نفر مدام چیزهای کوچیک رو به شما ترجیح میده و وقتی شما اونو به روش میاری و هیچ واکنشی نشون نمیده، حالا 1 بار 2 بار میگیم اشکال نداره، اما در طولانی مدت مسلما این نشونه خیلی بارزیه که یه شخص شما رو دوست نداره و شما باید این نشونه رو حتما جدی بگیرید. این یکی از مهمترین نشونه هاست. اولویت بندی خیلی مهمه. مطمئنم که شما خیلی جاها خوندین که میگن گزینه نباش، اون اولویت اول باش و تنها اولویت یک شخص باش. و وقتی برای کسی میبینی گزینه هستی، مسلمه که باید از اون رابطه خارج بشی. و حتی تو دوستی هاتون، تو دوستی هم وقتی میبینید که بقیه شما رو برای منافع خودشون میخوان
و فقط دنبال منافع خودشون هستن، مطمئن باشید اون دوستی به درد نمیخوره. دوستی خوبه برای رابطه‌ای که خوبه که پای باشه و برای هم اولویت باشید و منافع همش در اولویت نباشه. اینکه فقط برای من یه کاری بکنه که من باهاش باشم، خب این که قشنگ نیست. شما 2 روز دیگه اون کارو براش نکنید، بعدش طلب کمک بخواید، اون شخص براتون مسلمه کاری نمیکنه، چون فقط به فکر منافع خودشه و واقعا خودخواهه. تو رابطه هم حواستون خیلی به این نکته باشه. شماره 5، این نکته رو میخوام خیلی توجه کنید خانوما. ببینید شما، من توی گزینه 2 هم بهتون گفتم که یه حسی دارید که درک میکنید که یه نفر شما رو دوست داره یا نه. مطمئنم شما بعد از اینکه 5 ماه 6 ماه از این رابطه میگذره متوجه میشید که آیا واقعا با این شخص هدفی دارید یا نه و آیا این رابطه به جای ختم میشه یا نه. وقتی شما اینو تو ذهنتون میاد و حس میکنید، مطمئن باشید باید بهش اعتماد کنید به این حس. وقتی اون حستون بهتون ناخودآگاه میگه آقا من با این شخص آینده ای ندارم، من با این شخص اصلا این رابطه به جایی نمیرسه، حالا تفاوت فرهنگیه، تفاوت اخلاقی، رفتارهاییه که شما دوست ندارید و در کل به هر دلیلی میبینید که و این حس رو دارید این رابطه به جایی نمیرسه، بدونید اون حس درسته و سعی کنید زودتر خودتون رو از اون رابطه نجات بدید. نه اینکه بگیم اون شخص آدم بدیه، نه، 2 تا جوان هستن، 2 تا انسان هستن، حالا نه فقط جوان، 2 تا انسان هستن با هم میخوان وارد رابطه شن، 1000 جور اختلاف نظر هست. وقتی میبینید اون شخص به هر دلیل با سلایق شما جور در نمیاد، این حس درونتون زنده میشه، ناخودآگاه حواستون باشه که وقتتون رو بیشتر تلف نکنید. ممکنه 6 ماه 7 ماه بوده باشید، اما این تایم رو طولانی تر نکنید، چون بعداً حسرت فرصت‌های دیگر رو میخورید. و یه چیزی یادتون باشه، شما وقتی چسبیدین به یه چیز بد، اون چیز خوبه سمتتون نمیاد. شما وقتی به یه شخص نامناسب چسبیدین تو اون رابطه، مسلماً جا باز نمیشه برای شخص جدید. شاید شما با اتمام رابطتون با اون شخص آدم‌های جدیدی بیان تو زندگیتون و شخصی بیاد که واقعا همدیگر رو دوست داشته باشید و به سلایق جفتتون بخوره و نیازهای همدیگر رو برطرف کنید. در آخرم میخوام حتما یه نکته رو بهتون بگم. تمام این 5 مورد به کنار، چیزی که خیلی مهمه زمانه. زمان رو هدر ندید، رابطه رو هدفدار کنید به هدف درست. من تو ویدیوی قبلی هم گفته بودم سرعت رابطه خیلی مهمه. من نمیگم تو 3 ماه 4 ماه تکلیف رابطتون رو مشخص کنید، چون شما تو 4 ماه کسی رو نمیشناسید. حتی من جای خونده بودم که در عرض 7 ماه 8 ماه تازه ممکنه شما 30% یک شخص رو بشناسید، 40% 50% یک شخص رو بشناسید. پس عجله نکنید که تو 5-6 ماه اول هدفتون رو بدونید. بهش اشاره هایی بکنید، اما جدی باشید، جدی نگیرید. اون قسمت رو جدی باشید، اما اینکه بخواید سریع به هدف برسید اینو جدی نگیرید. یعنی چی؟ یعنی شما صبر کنید، صبور باشید. اگر تو 3-4 ماه بخواید تکلیف رابطه رو مشخص کنید، این رابطه بعداً ممکنه شما اخلاق‌هایی از اون شخص ببینید که از آسیب ببینید، چون همیشه میگن 4-5 ماه اول ماحصل رابطه است. من تو ویدیوی قبلی هم گفته بودم اون ماحصل رابطه، شما طرفتون هر اخلاق بدی هم که داشته باشه اون به چشمتون خوب میاد. البته همه آدم‌ها اخلاقای خوب و بد دارن، اما یه سری اخلاقا ممکنه واقعاً به قول خودمون بچه‌ها میگن تو مخی باشه، واقعا شما رو اذیت کنه. خب این تو 4-5 ماه اول براتون شیرینه، حتی اون اخلاق بده میگید عزیزم نمیدونم شنیدم دیگه، میگن خیلی این رفتارش قشنگه، اما بعد 1 سال میبینی همون داره بهشون آسیب میزنه، همون داره بهشون ضربه میزنه. پس سعی کنید کنترل و سرعت رابطتون رو حفظ کنید و به این 5 مورد هم توجه کنید که امیدوارم اتفاقای خوبی براتون بیفته. ویدیوهای قبلمون رو حتما تماشا کنید، کامنت هم یادتون نره، بگید که دوست دارید در مورد چه موضوعی براتون ویدیو بذاریم. سابسکرایب هم یادتون نره، مواظب خودتون باشین. خداحافظ.